سلام گلارا هستم با برنامه انار سبز و یه قسمت دیگه از گفتجو. آقا امروز میخوایم یه جواب کامل به اونایی که این سوال رو بی ربط و با ربط هر بار زیر هر پست گیاهخواری با هر موضوعی میذارم بدیم. مگه گیاهان جون ندارن؟ تا حالا صدای جیغ یک هویج رو شنیدی وقتی گازش میزنی؟ گوجه‌های بدبخت چه گناهی کردن؟ اون سیب پر احساسه که تو میخوریش. آه خدای من. با من همراه باشید. من یه توضیح نسبتا مختصری راجع به این سوال توی مصاحبه‌ای که با صدای آمریکا داشتم دادم، ولی ترجیح میدم امروز یه مقدار کلی‌تر به بطن این سوال بپردازیم و از زوایای مختلفی بهش نگاه کنیم. قبل از هر چیز بذارید من موضع خودم رو نسبت به اخلاق و گیاهخواری به شکل کلی براتون بگم. البته این نظر شخصی منه و ممکنه با نظر بعضی از دوستان گیاهخوار فرق بکنه. به نظر من ما گیاهخواری و یا گوشتخواری رو بدون در نظر گرفتن بعد زمان و مکان نمیتونیم از لحاظ اخلاقی بسنجیم. یه مسئله هست به اسم حفظ بقا که شاید قوی ترین حسی باشه که در وجود تمام جانداران نهادینه شده و ما هم ازش مستثنا نیستیم. توی زمان به عقب برمیگردیم، زمانی که بشر برای حفظ بقا و نجات از مرگ به خاطر گرسنگی و یا حتی چه می‌دونم از سرما نمردن با اختراع ابزار و استفاده از آتش میتونه شکار بکنه و از گوشت حیوانات هم استفاده بکنه، جایی که اگر این کار رو یاد نمیگرفت شاید نسلمون منقرض شده بود. الان گوشتخوارا حال کردن ها. خب ببخشید همه چیز خارا یه وقت بالا با زور به کسی بر نخوره. آخه موقعی میگن گوشتخوار کلمه خوبی نیست، بار منفی داره. خب اگه حس خوبی به این کلمه ندارید بهتر که فکر کنید که چرا ما از کلمه گیاهخوار بعدمون نمیاد. حالا بگذاریم. به هر حال مسلمه که توی برهه‌ای از زمان دسترسی انسان به منابع گیاهی توی همه جای دنیا با هر آب و هوایی ممکن نبوده. پس اونجا انسان به اندازه نیاز برای حفظ بقا شکار میکرده و تقریبا هم از همه چیز استفاده میکرده. حالا گوشت، پوست، استخون، چه میدونم پشم، هر چی. خب الان ما داریم تو اون زمان زندگی میکنیم؟ نه. همین الانش اگه مکانمون رو از جایی که بیننده های این برنامه توی کشورهای توسعه یافته در واقع دارن میبینن که برق دارن، اینترنت دارن، جای درست حسابی برای زندگی و خواب و دسترسی به مواد غذایی و آب آشامیدنی دارن عوض بکنیم و بریم مثلا به یه روستای کوچیکی توی قطب شمال که تا اولین تمدن بعدیش با تانک توی برف باید 30 روز بری تا بهشون برسی، که واقعا هم همچین جایی هستن ها. و مثلا حالا اونجا من گیاهخوار برام بگم که اینکه شما دارین ماهی شکار میکنین یا حیواناتو میخورین غیر اخلاقیه ها. و فقط خودمو مسخره کردم. اونا به قشنگ برای حفظ بقا و دقیقاً به اندازه نیاز به شکل سنتی دارن از حیوانات استفاده میکنن، چون خب اگه این کار نکنن از گرسنگی میمیرن به خاطر نبودن منابع گیاهی متنوع. ولی ما چی؟ ما حیوانات رو تو زمان و مکانی که این همه امکانات برای گیاهخواری سالم وجود داره به خاطر حفظ بقا میکشیم. حالا فعلا اینو داشته باشین تا باز بهش برسیم. خب به نظر من هر کسی که در حد علوم ابتدایی که توی دبستان یاد گرفتیم دانش داشته باشه میدونه که گیاهان برخلاف انسان و حیوانات فاقد سیستم اعصاب مرکزی هستن. ولی حیوانات دقیقاً مثل خود ما بدنشون از رگ و پی و استخون و عصب تشکیل شده، مغز و سیستم اعصاب مرکزی پیشرفته دارن، ترس و شوک و اضطراب و شکنجه و مرگ و ناراحتی و ناامنی رو مثل ما حس میکنن، خانواده تشکیل میدن، از فرزندانشون دفاع میکنن، حس عمیق اغلب به بچه‌هاشون دارن، با هم رقابت و همکاری میکنن، بعضی وقتا از هم دیگه کینه به دل میگیرن، حافظه دارن، درک از زمان دارن، عزیزی رو از دست میدن به نوع خودشون براش سوگواری میکنن. حتی خیلی وقتا دیده شده که گریه میکنن، ناله میکنن، جیغ میکشن، خطر رو میشناسن، قدرت دفاع دارن، قدرت یادگیری دارن، فرار میکنن، با هم ارتباطات تنگاتنگ دارن و مهمتر از هر چیز با هر ضریب هوشی که داشته باشن درد رو از نوع خود ما حس میکنن. درد رو حس میکنن مثل خود ما. اما گیاهان این کارها رو میکنن. بیاین یه تعریف فلسفی منطقی از درد داشته باشیم.
در واقع درد یه جور مکانیزم برای حفظ بقاست و به موجودات متحرک مثل انسان و حیوانات هشدار میده که خودشون از موقعیت خطر با فرار کردن، گاهی فریاد زدن و یا دفاع کردن نجات بدن. مثلا اگه حس درد وجود نداشت و دستمو زیر یه جسم سنگین مثل میز گیر میکرد و احساس ناراحتی نداشتیم، به تدریج جریان خون به اون عضو قطع میشد و سلول‌ها شروع به مردن میکردن. و اگه برای مدت خیلی طولانی توی اون وضعیت میموندیم، خب ممکن بود که مرگ تدریجی اتفاق بیفته. ولی سیگنال درد باعث میشه که سریع ما دستمون رو از موقعیت خطر در واقع بکشیم بیرون و حفظ بقا بکنیم. این مکانیزم توی تمام حیوانات وجود داره و کلاً درد و قابلیت حرکت کردن بدون هم بی‌معنی هستن. حالا گیاهانی که توی این زمین ثابت هستن، قدرت حرکت با سرعت بالا رو ندارن، نمیتونن به شکل فعال از خودشون دفاع بکنن، چون حالا مثلا سم و خار و چه میدونم سایر مکانیزم غیر فعال هستن. فکر میکنن که منطقیه که درد و رنج رو بفهمن؟ یعنی مثلا به نظرتون کار طبیعت انقدر بی حساب و کتابه که بهشون قدرت درک درد رو بده ولی راه فرار یا دفاع فعال رو ازشون دریغ بکنه؟ همونجا وایسا مثلا طفلکی درد بکشه. از طرف دیگه گیاهان فاقد مغز و سیستم اعصاب مرکزی هستن، پس ناراحتی، شکنجه و کشتار رو به شکلی که ما و بقیه حیوانات میشناسیم براشون بی‌معنیه. خب باعث شلوغ نکنیم. بله، گیاهان هم به نوعی از هوشیاری برخوردارن. بر منکرش لعنت، آب هم به نوعی از هوشیاری برخورداره. در مقابل انواع انرژی‌های مختلف مثل سرما و گرما واکنش نشون میده، تبدیل به بخار و ابر و یخ میشه. حتی مطالعات جدید نشون دادن که نواختن آهنگ دلنشین و یا اصوات ناهنجار توی مولکول‌های آب اشکال زیبای زشت میتونه به وجود بیاره. ولی معنیش این نیستش که ما نباید آب بخوریم. آب درد میکشه. این هوشیاری توی تمام اتم‌ها هم به نوعی وجود داره که حتی زمانی که نظاره‌گری هم داشته باشن یا نداشته باشن ممکنه رفتارهای مختلفی نشون بدن که حالا نمیخوایم الان بریم وارد مبحث فیزیک کوانتوم بشیم. خب برگردیم به گیاهان. بهشون محبت کنیم، موزیک براشون بذاریم، نوازششون کنیم، رشدشون بیشتر میشه؟ باشه، چرا که نه؟ که البته خب بعضی هم به این ربطش میدن که کسایی که برای گیاهشون موزیک میذارن، نازش میکنن، افراد مسئولی هستن که آب و نور کافی و خاک سالم رو فراموش نمیکنن. برعکس بعضیا. ولی حالا فرض میکنیم که دقیقاً هم همینطوره. مثلا من خودم هم بهش اعتقاد دارم، واقعا بدون شوخی. گیاهان در مقابل محرک‌ها عکس‌العمل نشون میدن، درسته، ولی این عکس‌العمل به محیط هیچ ربطی به رنج کشیدن و درد به معنای واقعیش نداره. این که میگم مثلا گیاهان موقع خورده شدن از خودشون گازهایی ساطع میکنن که باعث امواج صوتی میشه و مثل گریه کردن، جیغ زدن میمونه. مثلا این میمونه که مثلا بگیم که پرتو ماورای بنفش خورشید روی پوست میتابه، پوست ما از طریق تولید ملانین جیغ میکشه و اشعه یووی رو بلاک میکنه و نتیجهش میشه برنزه شدن بدن. برنزه شدن نه حالا مرحله آفتاب سوختگی شدید. عقل سالمی میدونه که این عکس‌العمل محیطی ربطی به این نداره که ما به محض اینکه آفتاب به پوستمون داره میخوره داریم درد میکشیم، شکنجه میشیم، تحت آزار هستیم. حالا اصلا قبول که گیاهان از ارتباطات شیمیایی و واکنش‌های مولکولی برای حفظ بقا استفاده میکنن. درخت‌ها هم به نوعی که برای ما نامنوس هست با هم ارتباط برقرار میکنن، همدیگر رو حمایت حتی میکنن، به هم خبر میدن. قدمتشون و شکوهشون هم از ما انسان‌ها خیلی بیشتره. خیلی هم قشنگه، خیلی هم زیبا. ولی گیاهان به شکل ما و حیوانات نه خانواده دارن، نه همونطور که گفتیم موقع خطر فرار میکنن، نه فعالانه از خودشون دفاع میکنن، نه گریه میکنن، نه جیغ میزنن و حتی وقتی که یه عضوشون رو کامل هم قطع بکنیم بدون کمک میتونن به حیاتشون ادامه بدن و حتی بیشتر رشد بکنن از محل قطع شدگی. حالا شما حیوانی که اعضای بدنش و هورمون‌ها و عکس‌العمل‌ها و ساختارش این همه شبیه خود ماست رو ول می‌کنی و به دردی که از لحاظ علمی حالا ثابت هم نشده که گیاه هم میکشن گیر میدی. یعنی نقد ول می‌کنی نسیار میچسبی. این چه معادله منطقیه که چون گیاهان درد میکشن پس بریم هم گیاهان رو بخوریم، هم حیواناتی که 100% دیگه مطمئنیم و ثابت شده که رنج و درد و مرگ رو مثل ما میفهمن. خیلی فهمیدن این تفاوت آسونه ها. یعنی شما یه بچه 2 ساله رو بهش 2 روز یه جوجه طلایی بده بازی بکنه، بعد یه هویج هم بهش بده، بعد از 2 روز بیا بگو که این جوجه رو بکش، کله‌شو بکن، یا اینکه مثلا چه من بجاش بیا این هویج رو گاز بزن. کدوم کارو میکنه؟ وقتی میفهمی که جوجه جون داره، بازی میکنه، دوست میشه، زنده است، چیک چیک میکنه، مثلا اگه حتی جوجهش ازش بگیری کلی گریه میکنه، چه برسه که بخواد بکشش. البته
اگر جلوش تا حالا سر مثلا 10 تا مرغ نبریده باشین که معمولا هم این اتفاق نمیفته، چون مردم اکثرا نمیدونن که حیوانات چطوری رشد پیدا میکنن و کشته میشن. معمولا میرن محصول آماده رو سوپرمارکت میخرن. یه مثال دیگه، 2 تا تصویر بهتون میدم، بگین کدومو بیشتر دوست دارین. یکی یه شالیزار زیبا و سرسبز یا یه مزرعه‌ای که یه سری آدم دارن توش محصولات درو میکنن، شما نشستین با یه لبخند ملیح گوشه لبتون از طبیعت و زیباییش هم لذت میبرید، بوی خوش، جای زیبا، طبیعت، درو. خب حالا تصور کنید که جلوی یه کشتارگاه با دیواره شیشه‌ای هستین یا اصلا توش هستین. حیوانای رنجور و ستم دیده‌ای که روی هم تلمبار شدن، جلوتر که میرین از پا به قلاپا آویزون میکننشون، پشت سر هم ردیف، صدای زجه‌شون رو میشنوید. کمی جلوتر بریم وحشت رو تو چش تک تکشون میتونید ببینید. چاقو فرو میره توی گلوشون، دست و پا میزنن، خون به همه جا پاشیده میشه. تا چندین دقیقه تقلا میکنن، بوی خون همه جا رو گرفته، بوی ترس، بوی مرگ. پوستشون کنده میشه، هنوز جون دارن، هنوز گرمن، هنوز نفهمیدن که چی شد که مردن. خودش کدوم تصویر رو دوست دارین؟ اگه از لحاظ روحی سالم باشین قطعا دومی انتخاب نمی‌کنین. خب چرا؟ خیلی ساده است، چون مقایسه گیاه و حیوان غلطه، بی‌معنیه. جدا از این که شما اگه خیلی دیگه زیاد دلتون برای گیاها میسوزه و فکر می‌کنید که درد می‌کشن، باید به عرضتون برسونم که شما با تغذیه همه چیز خاری 4 برابر دارین این ستم رو به محیط پیرامونتون وارد می‌کنید. اول گیاهایی که برای تغذیه دام‌ها پرورش داده میشن و مقدارشون خیلی بیشتر از اونی که شما حتی تصور بکنید. چون 90% سویایی که تولید میشه، 50% غلات در کل دنیا برای تولید صنعتی گوشت و محصولات حیوانی مصرف میشه. نه اینکه ما گیاه‌خوار رو بریم بخوریمشون. یعنی 1 کیلو گوشت گاو براش تا 16 کیلو غلات و سویا مصرف میشه که برای کاشتشون به زمین‌های زراعی زیادی نیاز هست. به همین خاطر جنگل‌های بارانی زیادی هم نابود میشه. دوم، 800 میلیون انسان گرسنه سراسر دنیا که اگر این غلات و سویا صرف تولید گوشت و محصولات حیوانی نمیشد و حتی باز هم ثروت به همین شکل ناعادلانه‌ای که تقسیم شده باقی میموند، با خیلی کمتر از نصف این مقدار سویا و غلات میتونستن سیر بشن و از گرسنگی نمیرن. سوم، زجر و ستمی که حیواناتی که برای تغذیه شما پرورش داده میشن بهشون وارد میشه. و چهارم، این که شما فقط مسلما گوشت که نمیخورین، ماشاءالله تغذیه گیاهیتون هم به راهه. پس فردی که وگانه با انتخاب انسانیش حداقل این رنج رو 1/3 میکنه، حتی که حرف شما درست باشه. انسان‌های گرسنه هم اصلا کلا فاکتور میگیریم. اول برنامه به حفظ بقا اشاره کردم، اخلاق. ما برای زنده بودن نمیتونیم فتوسنتز کنیم که شاید اگه میشد خودم اگه وعده‌های اصلا سانگیزینگ میکردم. خیلی حال میده، بی زحمت، بی خرج، ریلکس بشین، نور خورشیدتو بگیر. ولی ما گیاهخوارا برای حفظ بقا و خوردن گیاهایی که حداقل مثل ما مرگ و درد و رنج رو نمیشناسن احتیاج داریم. ولی به کشتار حیوانات دیگه نه به خدا. بدون اونا سالم‌تریم، زیباتریم، کمتر مریض میشیم، دیرتر پیر میشیم، آرومتریم. و اگه کسی خیلی دیگه بخواد مطمئن از آزار ندادن گیاهان هم برای تغذیه باشه، میتونه میوه خوار بشه. شما با کندن میوه درخت نه درخت رو کشتید، نه از ریشه در آوردین، نه قطع کردین، بلکه غایت درخت از میوه دادن اینه که میوهش خورده بشه و هستش دوباره به زمین برگرده و بتونه به درخت دیگه ای تبدیل بشه. خلاصه که اینطوری است. راستش رو بخواین، من هیچ وقت فکر نمی‌کردم که لازم باشه راجع به موضوع به این سادگی هم برنامه درست بکنم. ولی وقتی میبینم که بارها حتی به زمانهای مختلف این کامنت کاملا نامربوط زیر تمام مطالب گیاهخواری تکرار میشه، گفتم شاید لازم باشه که یه جواب کامل براش داشته باشیم که اینجور مواقع دیگه فقط همین ویدیو رو پست بکنیم و خلاص. اگه واقعا سوالتون این بوده و جوابی براش نداشتین، در کمال احترام خیلی خوشحالم که احتمالاً دیگه الان متوجه شدین داستان چیه. ولی اگه این سوال برای مسخره‌بازی و لوس بازیه که خیلی وقتام همینه، بعد بگم که خب این فقط از یه وجدان خفته نشأت میگیره، بیدار شید. خب عزیزان دلبند من، شبکه‌های اجتماعی انار سبز رو توی فیسبوک، یوتیوب، اینستاگرام و تلگرام فراموش نکنید. این ویدیوها فقط برای گیاهخوارا درست نمیشن، چون خیلی از کسایی که آگاهانه این راه انتخاب کردن این مطالب رو میدونن.
ولی لطفا برای کسایی که از محصولات حیوانی استفاده میکنن حتما براشون بفرستین این ویدیوها رو تا با همکاری هم دنیای زیباتر و سبزتر و آرومتر داشته باشیم. اگه دوست دارین که پروژه انار سبز رو هم حمایت مالی بکنید، به توضیحات زیر ویدیو مراجعه بکنید. هم برای ایران و هم برای خارج از ایران راه کمک داریم و ممنون از همه اونهایی که به نوعی همراه ما هستن و بهمون کمک میکنن و حمایتمون میکنن تا بتونیم دوباره براتون ویدیوهای آشپزی خوشگل، خوشرنگ، خوشمزه سالم بسازیم. تا برنامه دیگه از انار سبز مراقب خودتون باشید و سالم زندگی کنین. خداحافظ. خداحافظ. Yes. آره بارون گرفت بازار دیوانه. بارون میاد شهر پشت خونه هاجر. ما اینجا گیر کردیم اگه نه نشسته بودیم. خب یعنی 1 کیلو گوشت گاو براش تا 16 کیلو غلات سویا مصرف شده که برای کاشتشون توی زمین‌های زراعی که بعد تولید مثلا خود چیز کنه. آره یه لحظه استاپ کن.